ببینید شخصیت توی رمان از چند امتیاز برخورداره. مشخصا این نکته رو اول ببینیم، وجه ابراز شخصیت، وجه به اصطلاح عرضه شخصیت. یک رمان رو میلیون ها نفر شاید بخونن، خب میلیون ها چهره از شخصیت هست و هیچ کس مزاحم دیگری نیست. مثلا من فکر میکنم قدرش 170 سانتی، یکی فکر میکنه قدرش 160 سانتی، یکی فکر میکنه که کمی چاقه، یکی فکر میکنه کمی لاغر، یکی پوست اون رو تیره میبینه، یکی پوست اون رو روشن میبینه، یکی حالت چشما رو اینجوری یا اونجوری میبینه. هر کسی وقتی هم که با هم راجع به اون رمان حرف میزنیم هرگز به هم نمیگیم تو قیافش رو چجوری دیدی. هر کس آزاد هر چه دلش میخواد فکر کنه. میلیون ها چهره از اون شخصیت هست، میلیون ها نه هزارها چهره حداقل هست، بس این رمان چقدر تکثیر بشه و هیچ کس مزاحم دیگر نیست. از اون جهان داستان هیچ فرضی برای جدل با دیگری وجود نداره. در تئاتر شخصیت های معمول تئاتر حداقل 10 ها 100 ها چهره هستن، بسته به تعداد اجراهای هملت چهره هملت هست و هیچ کدوم مزاحم دیگری نیستن. هیچ کس نمیتونه بگه هملتی که من اینجا مثلا توی فرض میگیریم ایران دیدم با هملتی که توی فرضاً مثلا فرانسه دیدم فرق میکنه، به این معنا اون هملت قیافش هملت تره. این اصلا فرضه. هملت آدم های مختلفی بازی کردن و هم هملت رو بازی کردن، هم احتمالاً خوب بازی کردن. پس از هملت میتونه 10 ها 100 ها شاید هزارها چهره باشه، باز کسی مزاحم کسی نیست. ولی در سینما به طور معمول از هر شخصیتی یک چهره است، فقط یک چهره. بگذاریم از فیلم های معدودی که 2 یا 3 بار تجدید ساخت میشن، 2-3 بار ساخته میشن. مثلا همین شخصیت بلانش که صحبت کردیم خب حالا با ورژن‌های مختلف ساخته. ولی از اینا که بگذاریم، یا همین اسکارفیس، همین تونی مونتانا یا کسای دیگری، اسکارلت مثلا با 2 چهره دیده شده، ولی به هر حال اون چه که مسلمه یک اسکارلت تو ذهن همه هست، ولی چهره‌های متعارف چه میدونم غریبه به اکثریت، غریب به تمام فیلم‌ها یک چهره است و این یک چهره رو همه باید بتونن باور کنن، همه باید درش متفق القول باشن. نباید کسی ببینه، سعی میکنیم نه این اتفاق نباید کسی ببینه و بگه که عجب بد بود این بازی، بد انتخاب کرده بودن. گاهی هم اتفاق میفته تقریبا اکثر مخاطبین میگن که نه خوب نبود برای این نقش، کاملا معلوم خطا انتخاب صورت گرفته. خب ببخشید، وقتی یک چهره وجود داره ببینید چقدر ضروریه اون چهره مناسب باشه، خودش باشه، خود شخصیت باشه. از این بگذاریم به تفاوت‌های موقعیت این شخصیت‌ها در این 3 عرصه هنری بپردازیم. شخصیت رمان رو یه نفر تا یک جایی میخونه، بعد قطع میکنه، بلند میشه میره دنبال کارش، بلند میشه میره میخوابه، بلند میشه میره غذا میخوره، میاد از اون بعد ادامه میده. این شخصیت رمان در فواصلی خونده میشه. این فواصل چه امتیازاتی دارن؟ شخصیت به تدریج قابلیت بخشودگی پیدا میکنه، قابلیت همزاد پنداری پیدا میکنه، زمان طولانی میشه برای خوندن یک رمان، شخصیت بهتر درک میشه. ما به راحتی خوندیم نفهمیدیم اینجا چیکار کردیم، فرداش که میام بقیه رمان رو بخونم برگردم این 20 صفحه قبل ببینم اینجا چی گفت به طرف، اینجا که رفت تو اداره دعوا شد چی گفت. پس شخصیت رو میشه تداعی کرد و شخصیت رو تا پایان رمان بارها و بارها تراش داد، کامل کرد، با فواصل و ازش شخصیت ایدئال رو، مطلوب رو در آورد. و من میگم بخشوده میشه، یعنی حتی اگر شخصیت ویرانگر در رمان باشه، ببینید در طول رمان اونقدر فاصله است تا خوندن نهایی رمان که شخصیت ویرانگر تا پایان قصه اونقدر خوب درک شده که بخشوده میشه تا حد بسیار زیادی. شخصیت رمان خلوت داره، شما چهرهش رو تصور میکنید، چهرهش رو واقعا نمیبینید. شما اشکش رو تصور میکنید، نمیبینید چشماش رو که گریه میکنه. تصور کردن با تصویر کردن یا تصویر شدن فرق میکنه. تصور تو ذهن ما اتفاق میفته،
و در شخصیت رمان شخصیت تصور میشه. هر جا که نویسنده میره سراغ موضوع دیگری، مخاطب هم میره سراغ موضوع دیگری. در سینما ندرتا این اتفاق میفته. وقتی میری سراغ موضوع دیگری، مخاطب داره شخصیت اصلی رو تو داستان دنبال میکنه تو ذهنش، چون در محور داستانه. حتی در سکانس‌هایی هم که صحنه‌هایی هم که دیده نمیشه، تو محور داستان، تو حافظه مخاطب همچنان داره زندگیشو کاملتر و کاملتر میکنه و جلو میبره. شخصیت داستان تو همین خلوتی که داره اجازه اینه داره که حتی اگر عریان باشه ذهنش و زندگیش، اجازه اینو داره که بخشایشو شما فقط تو ذهنت ببینی، به عینه نمیبینی. خیلی شخصیت رمان دست و بالش بازه برای پذیرفته شدن. میریم سراغ شخصیت تئاتر. شخصیت تئاتر دیده میشه، تصویر میشه، تصور نمیشه. پس یک قدم از شخصیت رمان در محدودیت جلوتر میاد. ولی شخصیت تئاتر از یه زاویه ثابت، از یک فاصله ثابت دیده میشه. چرا اینقدر تئاتر متکی به کلام هست؟ برای اینکه با کلام کشمکش ها منتقل میشن. شما تصویر کلوزآپ یا تصویر بسته از چشمای شخصیت تئاتری نداری. به طور معمول ها در بعضی تئاتر ممکنه این کارو بکنن. شخصیت تئاتری روشو که برگردونه یا کمی زاویه صورتش تغییر بده، اصلا مخاطب نمیبینه او رو. ما با تغییر صدای او اندوه یا شادی رو حس میکنیم، ولی از اون فاصله چقدر میتونیم حس کنیم؟ کشمکش های اون رو در چشماش میتونیم ببینیم؟ نه. شخصیت تئاتری با کلام درگیریاشو منتقل میکنه. کلام خودآگاهه، از خودآگاه شخصیت میاد. ما میدونیم، من الان میدونم دارم چی میگم، ما میدونیم داریم چی میگیم. شخصیت تئاتری میدونه داره چی میگه و چی میشنوه. میرسیم به سینما، میگم که در سینما این نیست. این فاصله دور و از یک زاویه ثابت و در تئاتر و از فقط قسمت‌هایی از زندگی شخصیت رو دیدن. شب توی خونه دیدیش، فردا تو اداره دلیل نداره ببینیش، دوباره فردا تو خونه میبینیش با زنش، با بچه‌هاش، حالا دوباره زنش با بچه‌هاش میبینیش، شاید یه دوستی هم بیاد و الی آخر. شخصیت تئاتری محدودتر از شخصیت سینمایی است. تصویر میشه، خلوت‌هاش تا حدی دیده میشه، فرصت بخشودگی کمتر داره. حالا گیرم پرده‌های نمایش وسطش وقفه است، آنتراکت است و کمی تعدیل میشه تو ذهن مخاطب. و چون تمام کشمکش‌ها رو، قالب کشمکش‌ها رو به طریق خودآگاه به مخاطب منتقل میکنه، ما هرگز نیشتری به ناخودآگاهش نمیتونیم بزنیم. البته بی‌انصافی که نباشه و عادلانه بگیم، ناخودآگاه داره در خودآگاه اثر میذاره. برای نمایشنامه‌ها بار معنایی بسیار با ارزشی دارن، کما اینکه رمان‌ها دارن. و شخصیت‌های تئاتری شخصیت‌های ماندگاری هستن. مکبث رو که گفتم ماندگاره، ریچارد ماندگاره، آنتیگونه ماندگاره، اودیپ ماندگاره. اینا همه شخصیت‌هایی هستن که به خوبی طراحی و به خوبی پرداخت شدن، ماندگارن. من دارم کاربردهای تئاتر و سینما و رمان رو با هم یک مقایسه کوچک میکنم. خب پس این فاصله هیچ وقت شما رو درگیر شخصیت تئاتری به معنای واقعی نمیکنه. فاصله گذاری که برشت در تئاتر و امثال برشت رعایت میکردن، در سینما بسیار بسیار معنیش فرق میکنه. اگر بازیگری بیاد جلو دوربین بگه که مثلا مسافران آقای بیضایی، میگه ما هرگز ما این سفر رو میریم ولی ما هرگز به مقصد نمیرسیم، خب این یک ارائه پایانه. یا مثلا شخصیت سانس دوبار اول فیلم مرده رو استخر، رو آب استخر و مردش داره حرف میزنه، یه داستان من این بود و الی آخر. از این موارد معدود که بگذریم، شما وارد اون بحث درون شخصیت تا حدی که در سینما نمیشین. این فاصله تئاتری امکان میده به آقای برشت که فاصله گذاری کنه. در یک فیلم خاصی، نرنمای پایانی فیلم کمدی بعضیا داغش رو دوست دارن، وقتی که جک لمون به اون مردی که کنارش نشسته میگه که من اصلا زن نیستم، حالا لباس زنانه تنش، اون مردم جمله معروف رو میگه که بیل وایلر میگه اینو همون موقع اجرا پیدا کردیم، میگه که no one is perfect، هیچ کس کامل نیست. یه کمدی عجیب و غریب. جک لمون اونجا نگاهش رو برمیگردونه، دوربین نگاه میکنه.
یعنی یک باره با تماشاچی این لحظه رو به مشارکت میذاره. اینا لحظات خاصن برای افههای خاص، ولی واقعا در سرنوشت محتوم، سرنوشت پایانی شخصیت سینمایی هیچ کس مداخله نداره. دوربین هرگز حضورش رو اعلام نمیکنه. دوربین چشم مخاطبه، تا کجا اومده جلو، تا بسته چشمای بازیگر. میشه کشمکش درونی رو اونجا پنهان کرد؟ ابدا. میشه اونجا به کلام فقط تکیه داشت؟ کلام کاربرد دوم داره، چون کلام خودآگاهه. کلام از بخش خودآگاه میاد. ما ندرتاً تو عصبانیت واژه‌ای به کار میبریم که دلمون نمیخواد، بعد شرمنده بشیم. یا احیانا در یه احوال غیر عادی ممکنه که واژه‌ای رو بگیم که بعداً شرمنده بشیم. چیزی رو بگیم که بعداً پشیم. میگیم یه چیزی رو مثلا از فلانی خواهش می‌کنیم، بعد میگیم عجب کاری بدی کردم ازش خواهش کردم. بعداً پشیمون میشیم. از این لحظه سینما دوربین رو چشم مخاطب رو بی واسطه میاره بازیگر روش رو برمیگردونه، دوربین قشنگ میچرخه اون طرف با یه بک‌گراند تازه. کارگردان میگه عالیه، بک‌گراندمون عوض شد، از پشت از این پنجره رفتیم سراغ مثلا اون تابلو، یعنی بک‌گراند عوض تازه، کارگردان لذت هم میبره. بازیگر خلوتی نداره، بازیگر معنای ایفا کننده نقش رو میگم.